انگور و به، خداوند خورشید و افلاک و مه، خداوند نجات و ممات و حیات، خداوند کریم و رحیم و سلام. سلام بر غیور مردان دوسیران، سلام بر شیرزنان خطه سربلندی و افتخار، سلام بر عشق به سرزمینم، عشق به زادگاهم و عشق به مردمم، به دلاوران و غرور آفرینان راه حق. ای سرفرازان قله پیروزی و ای علمداران نبردهای خوفناک، ما از نسل کوروشیم، مرد روزهای سخت. ما از نسل خورشیدیم، از نسل پرچمهای سبز آزادیم. ما از تبار فرهاد کوهکنیم. ما اصلمان، نسلمان و ریشهمان آریایی است. من و تو فرزندان این مرز و بومیم، پدرانی که سخت تلاش کردند و پشتکار به خرج دادند تا ما همیشه سربلند و پیروز باشیم. من افتخار میکنم به خودم، افتخار میکنم که روستاییم، افتخار میکنم که خون و غیرت یک روستایی را دارم. ای دوستیران من، نام تو را بر بلندترین نقطه آسمان می نویسم، چرا که تو در اوج غرور و افتخاری. کوههای سر به فلک کشیده تو مثل آسمان خراش و آسمان صعود کردند. چشمه های خروشان و جوشان تو زمین را به تلاطم در می آورد. دست دعای درختان انجیر و چشمه سارها و شکوفه های بادامت بهشت را تداعی می کند. رنگ های آتشین گل انار تجلی بهاری زیباست که ذهن هر موجودی را به سوی خالقی نگارنده و نقاشی زبردست می کشاند. برفهای کوه تاسک همانند پولکی سفید بر چهره تو لبخندی از سپیدی ها را به ارمغان آورده.